شما یک آهنگ خیلی زیبا دارید و همراه رامین جان شریف خواندین. با همین آهنگ رو بشنویم. هی دختر تاجک نگی، ای بچه اوغان زمین، هی دختر تاجک نگی، ای بچه اوغان زمین. دختر تاجک نگین و بچه افغان زمین. این شعرش از کی بود و کامپوزش از کی بود؟ این شعری اوریجینال بود. رامین جان خودش ایره کلش خودش جور کرده. شعری هیچ کس نبود، شعری خودش است، شعری رامین جان است. خود رامین جان است. آها. اون وقت یا آهنگ چطور بود در وقت ثبت کردنشان؟ مشکلات و پرابلم زیاد بود، پرابلم کمتر بود، خوش گذشت برای شما یا ای که نه چه رقم بود؟ زیاد پرابلم بود با ما به خاطری که در استایل ما دیگر رقم استایل دارم. این زیاد به من مشکل بود که شعر بخوانم، ولی خدا کرده باشه که خوب خواندیم به خاطر من زیاد کوشش کردم. بسیار بسیار مقبول و زیبا. هم آوازتان مقبول و زیبا سرو خواندی و هم ایه که حرکات هنریتان هم بسیار زیباست. آرزوی کلان شما و او آرزوی آخر که شما مثلا از موسیقی دارین او چی هست از آوازخوانی؟ آرزو دارم که به یک جای زیاد بلند برسم با کمک شما دوستان. خواهش میکنم. مثلا دوست داری که بیشتر موزیک ویدیو و ویدیو کلیپ در بازار تولید کنی و یا ای که یک کنسرت های کلان و کنسرت های بزرگ داشته باشی؟ من راستی که ویدیو او قضیات خوش ندارم، زیاد ویدیو جور کنم. خوش دارم که در کنسرت ها، در عروسی ها، در زیاد پروگرام ها شعر بخوانم، زیادتر از اون خوشم میاد. بسیار زیبا هم هست واقعا که در مراسم ها آدم در اونجا هنرنمایی بکنه، مراسم عروسی و یا در جشن های ملی و عنعنوی که ما افغانستانی ها و تاجیکستانی های عزیز ما که داریم. بیشتر عنعنات و کلتور ما و شما خیلی نزدیک به هم و شبیه هم است، درست است؟ بله بخی یک رقم است، مثل که به خاطر که ما یک همزبان هستیم، هموطن هستیم. راستی که تقریبا کل چیزش یک است. بسیار عالی. کدام برنامه و کدام چینال تیوی تلویزیون افغانستان را شما میبینید یا یگان وقتی که مثلا فرصت داشته باشین؟ راستی که او قدر نه، به خاطر کانال ندارم، کانال افغانستان ندارم. راستی که ندیدیم او قدرش. بسیار احساس مثلا احساس خوشبختی میکنید و ایت یک فکر داری که بسیار لاکی هستی و خوشبخت هستی؟ بسیار خوشبخت هستم، بسیار از خداوند تشکری میکنم از زندگیم و چیزی که خداوند به من داده. من زیاد خوشبخت هستم و خوشحال هستم هر یک روزی که خداوند به من میده. بله. چند درصد؟ 100%. بسیار عالی. برندگان عزیز، مهمان گرامی ما 100% احساس خوشبختی داره و 100% زندگیشان راضی هست. ای کاش وقت برنامه ما زیادتر می بود که ما دلایلی که این بانوی زیبا و خوش صدا و خوش سیما داره برای خوشبختیشان چی هست که ما بدانیم و شما را هم و ما هم از اون استفاده کنیم و شما هم از اون استفاده داشته باشید. به هر حال بعد در آینده چی برنامه هایی برای موسیقی داری و چی برنامه هایی برای کنسرت در نظر داری؟ Do you thinking about؟ راستی که زیاد برنامه در آینده پلان داشتیم، ولی به خاطری که خودتان میفهمی چی حال از کل دنیا میالی کلش در چی مانده، چی میگن on hold امیالی چیز کردن نمیتونیم به خاطری که کل دنیا میفهمی خودتان در خانه است، کارانتین است
خداوند که کل چیز انشالله نورمال باشه و کلش از نو شروع میکنیم بخیر انشالله. ما یک چند پلان دارم که یک شعر نوی خود ما ویدیو جور کنم بخیر، یک ویدیوی مقبول با کل دوستایم. بخیر ما خیلی انتظار میکشیم و منتظر میمانیم که آهنگ شما برآید و او را ما بسیار با دیده و با افتخار او را میشنویم و از او استقبال میکنیم. تشکر، زنده باشین. چند تا بینندگان عزیز، ما بار دیگر این مسئله رو باید عرض بکنم خدمت شما که شیوه و طرز گویش و صحبت هایی که ما داریم با بانوی شیرین زبان مهمان برنامه با مشکلاتی همراه هست. ما باید برنامه رو خیلی خلاصه و کوتاه و شورتکت تمام بکنیم و زیاد باید طولانی نشه که مهمان برنامه ممکن است برایشون سخت باشه. ما چند تا سوال کوچک و کوتاه داریم، اجازه هست از شما بپرسیم؟ بله بفرمایید. و شما فقط وقتی که ما این سوالا را میگیم برای شما و شما فقط در شنیدن این کلمه همون نظراتتان را بگویید و خیلی هم کوتاه‌تر بگویید خوبتر میشه. اوکی. مادر. نفهمیدم. No problem. مادر از نظر شما چیست؟ اوکی. It's good. It is good. زندگی است. بله. وطن. عشق. سفر. هنر. بهار. گلزار. خب شما میتونید کمی زیادتر هم بگویید، مشکل نداره، کلا با یک کلمه جواب بدین ولی مقبول باشه. و غروب آفتاب. روشنایی. بسیار عالی. ما دوست داریم که چون در پایان برنامه نزدیک میشیم، ما دوست داریم که یک زمزمه از شما به مدلخواه خودتان ما داشته باشیم و بعد از او هم یک چند دقیقه در خدمتتان هستیم. بله، ما پیش از زمزمه کردن یک فرصتی استفاده میخوام ببرم با کل هموطنان، با کل همزبانان، با کل دوستا میخواستم بگم عیدتان مبارک باشه. خداوند چی آرزوی داشته باشین جامعه ما بپوشه و کلتان خداوند در پشت پناهتان باشه. تشکر، زنده باشید. و بله، و شما یک آهنگ را که دوست دارید و همیشه با خودت زمزمه میکنید یا خیلی او آهنگ را عاشقانه به او نگاه میکنید، همون رو برای ما یک زمزمه کنید، ما و بینندگان عزیز میشنوید. بله، خواهش میکنم. یک آهنگی نوی تازه خودم کمپوز کردیم بر مادرکم، با کل مادرها یک زمزمه میکنم. بسیار. مادرم، ای مادرم نوری چشم، مادرم دایت را میگیرم. مادرم، ای مادرم، مادرم، ای مادرم نوری چشم، مادرم دایت را میگیرم. مادرم، ای مادرم. بسیار عالی. تشکر میکنیم که شما با آن که میکروفون نیست و آن که کوالیتی ویدیو کال ما آنچنان خوب نیست ولی بسیار مقبول زمزمه کردیم، بسیار مقبول مثلا آهنگ رو ای رو دوست دارین بخیر ویدیو کلیپ بسازین یا ای که به صورت اودیو ای را در بازار بتین؟ ای راستیگت هنوز خلاص نشده، ای را ما سرش کار میکنم زیاد. ای را انشالله خداوند اگر قدرت باشه انشالله در پخش باشه ویدیو میخوام جور بکنم بر ما برکم. بسیار عالی. بارو جیلو
ما فکر میکنید که اگر چیزهای هست که ما سوال نکرده باشیم شما راحت میتونید با ما و بینندگان عزیز شریک بسازید. در غیر آن ما برنامه را با پایان میبریم و پایان میرسانیم و تشکر میکنیم که شما در این برنامه شرکت کردیم و خیلی خوشحال شدیم که شما عید را بر ما و بر سایر بینندگان تبریک گفتیم و ما هم خیلی افتخار داشتیم و داریم واقعا که یک مهمانی همزبان ما که از کشور زیبای تاجیکستان مقیم آمریکا هست ما امروز در این برنامه با شما با خود داشتیم. از شما تشکر زیاد، زنده باشین. تشکر که مرا امروز میهمان برنامه‌تان خواستین. با شما کل چیزی که در دنیا هست چی آرزوی داره جامعه مردم باشه. تشکر زیاد. تشکر، سلامت باشید، زنده باشید. بینندگان عزیز و محترم، برنامه به صورت بسیار فشرده و سریع پیش رفت و ما نمیدانیم که طول برنامه ما چقدر خواهد بود و از کمی و کاسته این برنامه که واقعا خیلی زیاد بود من از شما جدا معذرت میخواهیم، ولی امیدوار هستیم که در آینده ها ما با هماهنگی های بیشتر و با کارهای بیشتر در خدمت شما هستیم و همین مهمان عزیز رو ما دوباره دعوت خواهیم کرد چون اینجا شب هست و در USA روز هست و این بانو دنبال کارها و روزگارشان باید باشه که ما وقتشان گرفتیم. تشکر که با ما بودید و فراموش نکنید که کانال ما را در یوتیوب سابسکرایب نمایید. بی نهایت متشکرم. عید شما مبارک. از طریق شما بر فامیلین و دوستانتان نیز تبریک و تهنیت عرض میکنم. بدرود.